خب سلام، صبح بخیر. من شمار روز دستم 10 رفته. الان روز شنبه است، تقریبا یه هفته گذشته چون ما شنبه هفته پیش راه افتادیم. از وینیپگ اومدیم به سمت ساسکاچوان و بعد در واقع دوشنبه اومدیم خود لیتل پایین، چون یک شنبه شب بود که دیگه کات نایف بودیم دیگه، یه روستای خیلی نزدیکی به اینجا. بعد خلاصه ماجرا این که الان دوباره شنبه است، یعنی از 3 هفته که ما قرار اینجا باشیم یه هفتهش گذشت. بعد ما حسابی دیگه امروز خوابیدیم به خاطر اینکه تقریبا 1-2 روز خونه سرسامون گرفته، 1 روز و نصفیشه، نه شاید هم 1 روزه، نمیدونم. دیشب اول شب بود که همه چیز اوکی بود، پریشب هم تقریبا همه چیز اوکی بود، 1-2 تا مشکل کوچیک داشت که اومدن چک کردن و اینجا حرفا. خلاصه که اول شب بودش که با آرامش گرفتیم خوابیدیم. صبحش هم دیگه ورکشاپ نداشتیم چون تا جمعه ورکشاپ ادامه داشت، دوباره از دوشنبه شروع میشه تا جمعه بعد. خلاصه ماجرا تون داره. واسه ماجرا اول روز بود که با آرامش میتونستیم بخوابیم. حالا با آرامش میتونستیم بخوابیم که من 3-4 ساعت بود اون وسط بیدار شدم، هیچ. الان عرضم به خدمت شما ساعت 12:25 است و مسئول ورکشاپ که یه خانومیه که توی همین مدرسه نمیدونم مدیر کار میکنه یا هرچی، من ساق طلایی رو هم آوردم. زنگ زد گفتش که ما میخوایم بریم گردش شادی، اگه اوکی شما هم ببرین یه ذره آشنا بشید با شهر و همه اتفاقات و صحبت. بعد ما گفتیم که چرا که نه، حتما نه. من به من زنگ زده بود، من تو تخت بودم، تخت ترسام مبل تخت شدم. بعد گفتش که یعنی چه همین الان بیاییم. بعد من میشه برای ما وقت بدی فقط حاضر شیم؟ ما گفت آره اوکی. چقدر گفتم 20 دقیقه، یعنی گفتم دوشم نمیرسم بگیرم، فقط بوده حاضر شدم برم و برگشتم دوش بریم. بعد همکارم خواب بودن، هم بیدارش کردم که بریم. دیدم اون بیشتر از من خیلی فرسنده داد. خلاصه تکست داد گفتش که نه ما بیشتر وقت میخواد. حالا قرار شدش که اگه اونا خیلی بود خواستن برن، من که حاضرم باشون برم، اگه دیرتر اومدن با هم بریم، چون مثلا که مسیر یه مدلیه که ما روی آب باید حرکت کنیم برسیم اون مره دریاچه است. حالا ببینیم چی میشه. Stuff here. That's our, we use that for ceremonies, like in the smoking cells. خب این جایی که میبینید همه وحشی هن، این گیاهی وحشی هن. وای دور پای من چیزه، یک گیاه پیچیده، نمیتونم نشون بدم، بعدش نشون بدم. بعد بکن این چیزی که چیده شده، همین دوربینو برمیگردونم نشون بدم ببینید چی. ذوق دارن این سگو. خب اینا مثل اینکه سمی هن، باید پخته بشن، یه چیزی شبیه سس بشن. اسمشون هست چوکچری. بعد اینا اسمشون ساسکاتون بیریه، یه چیزی شبیه بلوبریه ولی وحشی. مثل رزبری و اینا پیدا میشه اینجا. خلاصه رزبری همینقدر پیدا شد و نمو سمی هست و نمونه فقط چیدن. این هم این بریه است. دور کفش منو ببینید چی شده، باید جدا کنم. اینجا اسبه.
when you get like ما در حال کنوییم. Here they are. You can get some VIP spots. They're really catching on to paddling now. There they go. They're gonna go under the bridge. Oh my god, you're going into the... Who you know? من دارم تلاشم میکنم که چیزایی که میشنوم به خاطر بسپرم بعدا بگم، ولی حافظم پاسخگو نیست. اینجا خیلی سایست فارسی بشنم حرف بزنم. آقا امروز گذشت، خیلی جالب بود، روز باحالی بود. رفتیم یه ذره تو طبیعت بودیم و بیری چیدیم و حالا تو ویدیو گذاشتم قطعا این یه بخشیشه. بعد دیگه عصری هم اومدیم غذا خوردیم، فکر میکردیم دیگه ته ماجراست. دوباره اون گفت که خب حالا بیاین من آتش توی حیاطم روشن کردم و خانمه که مسئول برگزاری ورکشاپمونه رفتیم دیدیم کنو داره و به همون آفر داد که بریم سوار شیم. رفتیم سوار شدیم و خلاصه جالب بود، خیلی جالب بود. و میکرد کنار آتیش نشستیم. یه دو تا چیز میخوام بگم بعد امروز رو تموم کنم. به همون دو سه تا چیز جالب گفت، حالا با تو شیر کنم، شاید دوست داشته باشین بدونید. خب همونطور که میدونید سرخپوستا یا همون حالا فرست نیشن ها در اصل این مدلی بودن که شکارچی بودن از قدیم و آیین داره دیگه همه این شکار کردنشون. مثلا میرن شکار که میکنن، بعد از اون اینجوریست که فقط بخوان گوشتشو بخورن، گوشت خوردنش خودش یه آیین داره. بعد پوستشو مثلا میکنن، از اون یه چیزایی درست میکنن از استخون و مثلا حالا اگه شاخ داشته باشه اون شاخش و اینا رو همه رو برمیدارن باشون آرت تولید میکنن. خلاصه که از تک تک اجزاش به انواع چیزای مختلف استفاده میکنن که توی حالا این سرما و اینا هم بتونستن دووم بیارن با همون داستان. بعد میگفتش که ما اینجا هر چیزی که هر حیوانی که گیاهخوار باشه رو میخوریم. مثلا الان همون گوفرا که ریشه گیاه ها رو میخورن چیزیه که اینا شکار میکنن میخورن، یا مثلا گوزن و دیر و موس و چه میدونم هر چیزی که گیاهخوار باشه رو میخورن، شکار میکنن میخورن. ولی اگر که حیوانی باشه که یه حیوان دیگر رو میخوره اون دیگه خوردنی نیست نظرشون. بعد شیوه خوردن اینا رو میگفتیم چه شکلیه که حالا یه سری شیوه های مدرنی وجود داره که مثلا سرخ کنی تو فر بذاری حالا هرچی، ولی شیوه سنتیش اینه که توی یکی از ویدیوها گرفته بودم یه خونه یه خیلی کوچولی که توش برو هیزومه، توی اون یه فضایی دارن اینا گوشت و اون تو سموکی میکنن و یه حالت خشک میکنن نگه میدارن. باید 2 روز تقریبا اون تو شبانه روز بمونه که به اون وضعیتی که میخوان برسه و بعد از اون گوشت میتونن استفاده کنن بخورن. یعنی شیوه سنتی خوردن گوشتشون این شکلیه که بیشتر بمونه انگار یه جورایی. بعد اینو گفتم یه چیزی هم هست. یه کار دیگه ای که میکنه اینه که میگفت چربی این حیوونا رو با یه بخشی از گوشتشون با بری
میجوشونن، بعد تبدیل به یه سری چیزای جامد کوچولو میکنن که یه غذایی به اسم پامکن یا پمکن مینویسمش این پایین، این بغل یعنی مینویسم. بعد اونو تو زمستونه مثلا که میخوردن که باعث میشه سیستم بدنشون رو گرم کنه که توی سرمای زمستون دووم بیارن. این هم چیز خیلی جالب دیگه بود که میگفتن میخورن. حالا من با این ذائقه که به قول اینا پیکی، یعنی خیلی سال سخت میگیرم، خیلی سال نمیتونم بخورم و اصلا خیلی آدم چیزی نیستم، پذیرایی نیستم برای غذاهای جدید، واقعا نمیدونم تصورش کنم که هیچ کدوم اینا رو انقدر راحت بخورم و فکر میکنم اگه مثلا یه آدمی بودم که اینجا به دنیا میمرد از گشنگی. ولی پسرم خانم داشت میگم منم همین مدلیم، منم هر چیزی رو نمیخورم، خیلی سخت میرم و غذا سخت میخورم، ولی مثلا یکی دو چیز رو عادت داشت به خوردنشون. خلاصه که اینجوریه دیگه، این شیوه غذاخوریشون و شکارشون این چیزاست. اینم بگم که این ولاگ فکر کنم سومه که دارم آپلود میکنم احتمالا اینجا دیگه، روز نمیگم دیگه، همه رو میگم next day. لایک و سابسکرایب و شیر کردن و همینم یادتون نره دیگه، من خیلی کمک میکنه که این کار رو کنید. مرسی.